قسمت دوم. خب همون جوری که توی قسمت اول گفتیم ما ابدیت در پیش داریم. برای هرچه بهتر ساختن این ابدیت به مجموعه دانش‌هایی نیاز داریم که به ما کمک کنه با شناختن خودمون و مبدأ آفرینشمون و تدابیری که برای آباد کردن دنیا و آخرت ما پیش بینی کرده به این هدف برسیم. به مجموعه این دانش‌ها علوم دینی گفته میشه. البته فقط کسب علوم دینی به آباد شدن دنیا و آخرت ما کمک نمی‌کنه، بلکه باید در کنار کسب علوم دینی بتونیم با خودسازی و تهذیب نفس یه زندگی الهی رو برای خودمون رقم بزنیم. اما آیا کار همینجا تموم میشه؟ قطعاً نه. جامعه انسانی و افرادی نیاز داره که علاوه بر عالم شدن به معارف دینی و خودسازی و تهذیب نفس، بتونن در محیط پیرامون و جهان اطراف خودشون هم تأثیر مثبت بذارن و به دیگران در ساختن دنیا و آخرتشون کمک کنن و معارف دین رو در گستره جامعه انسانی پیاده کنن. در فرهنگ اسلامی محیطی که برای کسب دانش دین، خودسازی، دیگرسازی و تمدنسازی طراحی شده حوزه علمی است. ممکنه بپرسین ما خیلی از صلحا و شهدا رو میشناسیم که اهل خودسازی و دیگرسازی بودن و عاقبت به خیر هم شدن، اما در محیط حوزه علمیه رشد نکردن. اگه خوب به این مسئله دقت کنیم میبینیم خیلی از این شهدا و صلحا در دوره‌هایی از حیات خودشون پای درس و منبر یه عالم دینی خودساخته نشستن و اثر نفس پاک علمای دین بوده که به اونا در دینداریشون کمک کرده. پس میشه گفت حوزه علمیه برای آینده هر نوجوان و جوان متدینی میتونه یه گزینه قابل تأمل باشه.